با ما هستن آقای فرج سرکوهی، نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان. آقای سرکوهی، خیلی ها پیش بینی میکردن با توجه به سرکوب گسترده‌ای که مقام‌های امنیتی ایران انجام دادن در همون روز اول اعتراض‌ها، این اعتراض‌ها فروکش بکنه. به نظر شما چه شد که ادامه پیدا کرد؟ خب اگر توجه بکنیم، اعتراضهای کنونی در واقع ادامه اعتراض دیماه 98 است با چند تا مشخصه خیلی متفاوت و جالب. یکی اینکه به سرعت گسترش پیدا کرد، یکی اینکه در اغلب شهرها و شهرستانهای ایران این اعتراضات دیده میشه، و دوم اینکه لایه های فقیر، کم درآمد، اردوی بیکاران حالا در کنار لایه های میان درآمد قرار گرفتن، و این ترکیب هم طبیعتا یکی از شاخص های این حرکت است. این حرکت در واقع ما اگر نگاه بکنیم، گذار از جوامع استبدادی به نظام دموکراتیک معمولا اینطور هستش که حرکت های اعتراضی، اعتصاب کارخانه ها، تظاهرات، نمیدونم تجمع ها صورت میگیره، و هر بار که حتی اگر سرکوب هم بشن، بار دیگه با بسامت بیشتر، قوی تر و با گسترش بیشتر ظهور پیدا میکنه، تا این حرکت ها به تدریج در یک روندی به اون به اصطلاح گذار منجر بشن. این بار اما میبینیم که رژیم جمهوری اسلامی در واقع بر اساس همه فیلم هایی که در این رتم پخش شده، با خشنترین شیوه ها با مردم مقابله کرد، با تیراندازی به سر افراد و غیره، اما انتظار داشت که اصلا با این سرکوب شدید قضیه رو جمع بکنه. اما میبینیم که مردم به خودشون دارن اعتماد به نفس پیدا میکنن، به همبستگی خودشون پی بردن، و روانشناسی مردم اون اقتدار ترس که حکومت میکرد در خاطر سرکوب این 40 سال فرو ریخته، و اعتراضات ادامه پیدا میکنه. حتی اگر این بار هم سرکوب بکنن، ما بار دیگه با یک بسامد قوی تر با این نوع اعتراضات مواجه خواهیم شد. همچنان فرج سرکوهی با ماست، نویسنده. آقای سرکوهی، آرش هم صحبت میکرد در مورد یک تغییر و تحولات نسلی که اتفاق افتاده، مطالباتی که در واقع متفاوت شده و نسل جدیدی که مطالبات تازه‌ای داره، و کم و بیش تصویری که میداد تصویر ناامیدی است از نسل جدید. ببینید، من نخست به من اجازه بدید تشکر بکنم از همه ایرانیانی که خبرها رو به خارج از کشور یا به رسانه‌های دیگه می‌فرستن، در شرایطی که روزنامه همکاران من، چون روزنامه می‌نویسم، به خصوصی که وظیفه ما این هستش که گردش آزاد اطلاعات رو امکان پذیر بکنیم، حالا که همکاران من در ایران به سانسور تن دادن و این کار رو نمی‌کنن، مردم این کار رو می‌کنن، و واقعا من به عنوان یک روزنامه‌نویس متشکرم از مردمی که وظیفه ما رو به عهده گرفتن. اما در پاسخ سوال شما، من یک بیت نقطه ای اشاره بکنم. واقعیت این استش که نسل من و نسل قبل از من و من، اینها در تجربه های تلخی شرکت کردن در سازمان های سیاسی این نسل شکست و دوچار نوعی ناامید شدن. اما در این 40 ساله نسل های جدیدی پا به عرصه میدان گذاشتن و مردم در عمل می آموزن. مردم رو مثلا با یک کتاب نمیشه آموخت، توده های مردم در پراکسیس اجتماعی خودشون می آموزن. جمهوری اسلامی با استبداد این پراکسیس مردم رو محروم کرده از اینکه در پراکسیس اجتماعی سیاسی شرکت کنن، اما نسل های جوان خواهان این هستن که در این پراکسیس شرکت کنن و شرکت میکنن، حالا به صورت تظاهرات، اعتصاب، نمیدونم تجمع و غیره، و قدم به قدم می آموزن. اون چیزی که شما بهش میگین ناامیدی، در واقع ناامیدی نیست. ناامیدی دو جور هست در روانشناسی اجتماعی. یه موقع شما ناامید میشین، به خونه هاتون میرین و به همه چیز تن میدین، در گذشته در صوفی میشدن، مولوی چی میشدن، غیره و غیره، در شرایط چیکس مثلا بعد از 28 مرداد. یک ناامیدی هستی که این ناامیدی خلاق وقتی است که شما از این کس کل ساختار رژیم، جناهای گوناگون، شیوه هایی که پیشنهاد میکنه، انتخابات و غیره و غیره، ناامید میشید و میدونین اینا به جایی نمیرسه. این آگاهی هست، یعنی این ناامیدی حاصل از آگاهی هست، و بعد به این نتیجه میرسین که حال من باید شیوه های دیگری برم، روی پای خودم بایستم و به اصطلاح خودم حرکت بکنم. ناامیدی میتواند منشأ خلاق ترین حرکت ها باشه وقتی که ناامیدی به حرکت بدل میشه و اغلب هم بدل میشه. اون چیزی که الان شما بهش اشاره میکنین که نسل های جوان ناامیدن، اینها از اینها هیچ چشم اندازی در ساختار جمهوری اسلامی ندارن. اینا ناامید هستند از اینکه در ساختار جمهوری اسلامی به یک زندگی در خور شأن انسانی دست پیدا کنند، به شغل، به رفاه، به امنیت، به آزادی، به تحقق هویت خودشون. این ناامیدی از
از این ساختار نظام است. اما این داریم ما در عمل میبینیم، قبلا هم دیدیم، بعدم خواهیم دید که این ناامیدی منشأ حرکت هست. یعنی ناامیدی است که میگوید خب در این ساختار ممکن نیست من راهی به بیرون این ساختار پیدا میکنم. شما در شعارها هم این رو میبینید. آقای سرکوهی اشاره کردن این دوستمون به این که خب عملا این نسل جدیدی که در خیابان‌ها شعار در حمایت از رضا شاه یا خانواده پهلوی میدن، اینا هیچ شناختی از اون دوران ندارن، تنها چیزایی شنیدن. و برای اولین بار به صورت مستقیم آقای خامنه‌ای در صحبت‌های دیروزشون اشاره کردن به خانواده پهلوی و گفتن فکر می‌کنم خانواده منحوس پهلوی رو ایشون اینطور لفظی استفاده کردن. واقعا فکر میکنید چقدر این خانواده همچنان میتونه نقش ایفا بکنه در آینده سیاسی کشوری مثل ایران؟ ببینید، آقای خامنه‌ای به خاندان پهلوی و همچنین به مجاهدین اشاره کردند به عنوان منافقین و در واقع خواستن بگن که این حرکت ها حاصل اونهاست و همچنین به آمریکا و دخالت های به قول خود اون دشمن و از این حرف ها که ترحمات همه دیکتاتورهایی که فکر واقعیت قضیه این است که اون چیزی که سخته داره رخ این هستش که مردم یا اکثریت مردم یا اونان که در خیابان ها هستند و به خصوص نسل‌های جوان جمهوری اسلامی رو نمیخوان، به این نتیجه رسیدن که این ساختار رانتی سرمایه‌داری جز به فساد و دیکتاتوری و استبداد منتهی نمیشه و هیچ راهی در درون این ساختار نیست، چه راه اصلاح طلبان حکومتی، چه راه نمیدونم بنیادگرا، چه چیزهای گوناگون. حالا اما این هستش که مردم در مقابل این بساطن که میتونن و نمیخوان که این نظام باشه خواستار چه نظامی هستن. اگر شما به شعارها توجه بکنید، عمده ترین شعارها علیه دیکتاتوری است. یعنی مردم خواهان آزادی هستن، خواهان آن هستن که مثل اغلب مردم دنیا در یک دموکراسی زندگی بکنن، حزب داشته باشن، اتحادیه داشته باشن، قانون داشته باشن، سندیکا داشته باشن، انتخابات آزاد باشه، مطبوعات آزاد باشن، رسانه‌ها آزاد باشن. این اون چیزیست که وقتی شما میگین مرگ بر دیکتاتوری یا من دیکتاتوری نمیخوام یا نمیدونم هر شکلی دیگری، در واقع نقطه اثباتی اون نه خواستار آزادی هستین. از طرف دیگه ما داریم نگاه میکنیم که مردم با فساد و با سیستم رانتی مخالفت و در واقع به نوعی خواستار عدالت اجتماعی هستن. توجه بکنید که درآمد اصلی ایران نفت هست و دولت از نفت هست که داره، در درآمدهای ارزش هست که داره، خرج جنگ سوریه رو میده، نمیدونم حزب الله، لبنان، حماس، چه و همچنین بودجه عظیم نظامی ایران که تلف میشه در دست سپاه پاسداران و غیره، همه اینها از یک درآمد ملی ما حاصل میشه، نفت هست. اما این نفت متعلق به دولت نیست، متعلق به روحانی هم نیست، خامنه‌ای هم نیست، نفت متعلق به همه مردم ایران هست. و طبیعتاً در یک سیستم اقتصادی ایران که متاسفانه بر مبنای به اصطلاح فروش نفت و بعد خرید کالا قرار گرفته که ای کاش چنین نبود اما چنین هست، متاسفانه این نفت به عنوان منبع اصلی درآمد متعلق به همه است و باید در یک مکانیزم های زی بشه که با همراه با عدالت اجتماعی باشه و وقت رها باشه از فساد. اما این فقط در دموکراسی ممکنه. فساد نهادی شده همیشه با استبداد همراه هستش. به همین دلیل در واقع مردم چیزایی که نفی میکنن، درسته که شعار نمیدن که ما چی میخوایم، اما در واقع در نفی یک نقطه اثبات نقطه هست که میگویند که چه میخوایم، نفی میکنن که چیزی رو اثبات بکنن. بفرمایید. در مورد سوال شما که آیا خاندان پهلوی یا چقدر پولدار در ایران، این سوال ما نمیتونیم دقیقا جواب بدیم. این هست که بعضی شماری از مردم بعضی شعارها رو به سود خاندان پهلوی در خیابان ها میگن. این یه واقعیتی که همه ما میبینیم. حالا اینا چند درصدن، چه مقدار هستن و بعد هم اصولا در وزن کشی اپوزیسیون یا در واقع اینکه کدام گروه های اپوزیسیون در بین مردم محبوبیت دارن در یک شرایط دموکراتیک و در تحقیقات میدانی ممکن است. اما اون چی که در تظاهرات نشون میده اینه که شماری از مردم، شماری از تظاهر کنندگان در واقع نه خاندان طلبی شعار میدن. حالا آیا در پشت این شعار چه چیزی نهفته است؟ آیا در پشت این شعار هست که اینا خواهان سلطنت هستند که در گذشته دیکتاتوری بودند؟ اما من فکر نمی کنم، چون اینها علیه دیکتاتوری هم شعار میدن. آیا اینها خواهان اون چیزی هستند که تصور میکنن در زمان شاه بوده، یعنی به اصطلاح صنعتی شدن؟ حالا اون تبلیغاتی که رسانه ها میکنن و بخشش هم درست بوده البته، شاید. اما یک چیز مشخص است، من ایران بودم و اینو میدونم، در روانشناسی مردم ایران
دو تا یک خطی ایجاد شده، درست و غلطش یه بحث دیگر است. این خط این هستش که بعد از انقلاب ما به سوی ارتجاع، عقب، دوری از مدرنیته، دوری از تجدد رفتیم و فرهنگ ما، شیوه زیست ما اسلامی شده و ارتجاعی شده و ما اینو نمیخوایم. فکر میکنن پیش از انقلاب ما به سوی غربی شدن، مدرنیته، نمیدونم تجدد میرفتیم. من فکر میکنم نسل‌های جوان ایران بیش از هر چیز خواهان این هستند که به اصطلاح ایران به سوی تجدد، مدرنیته، تمدن بره و از این ارتجاع سیاه نجات پیدا کنه. اما خب طبیعتاً بخشی از اونها این رو در خاندان پهلوی میبینن. آقای سرکوهی از وقتتون خیلی ممنونم. ما خیلی وقت شما رو هم گرفتیم. ممنون که با ما ماندید در طول این مدت.